بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان محترم تلویزیون شارجه کانال 2، در خدمت شما هستیم در برنامه روح رمضان. روح رمضان با تلاوت قرآن است و با روزه و با نماز تراویح. ایها الناس، میخواهید به خدا نزدیک بشوید، عبادت بیشتری داشته باشید، از فرصت استفاده کنید، تلاوت قرآن را بیشتر انجام بدید، بیشتر قرآن بخوانید، بیشتر دعا کنید، بیشتر ذکر کنید، بیشتر انفاق کنید. انفاق همیشه خوبه، اما در وقت رمضان بیشتر، برای اینکه فرصت مناسب اجر چند برابر می شود. از این چند برابر استفاده کنید در تمام کارهای خوب، حتی در انفاق. غیر از رمضان ممکنه شما روزانه انفاق نمی کردید، ولی الان که رمضان هست روزانه انفاق کنید، یا اگر انفاق می کردید مقدار کمی انفاق می کردید، ولی دقت کنید که مقدار انفاق شما بیشتر بشود. درباره انفاق صحبت‌هایی خواهیم داشت. حال در ادامه بحثی که در آیات رمضان و روزه داشتیم، عرض کردیم که آیه می‌فرماید اگر بنده‌ام درباره من از تو بپرسد ای محمد، من به بنده نزدیکم. لازم نیست شما بگویید بنده نزدیکم. برعکس آیاتی که در 2-3 صفحه دیگه میاد و میگوید یسألونک عن الاهله، یسألونک عن المحیض، یسألونک عن الخمر والمیسر، این برعکسش. مستقیما از خدا بخواهید، ولی شرطش اینه فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. اجابت کنند. نمیشه شما آقا ما از خدا خواستیم، ولی از خدا خواستی زمینه از خدا خواستن فراهم کردید یا نه؟ اخلاص اولا، یقین و توحید الله سبحانه و تعالی. دیگه بخوا، دیگه از خدا بخوا، هر چی بخوای از خدا بخوا. دعای بنده تمام شدنی نیست و خزاین الله هم تمام شدنی نیست. در دعا کردن ابایی نداشته باشیم، حتی کوچکترین چیز از خدا بخوایم. توفیق دنیا و آخرت هست، مغفرت گناهان است، دانش و علم است، ثروت و مال است، زیبایی و جمال است، مقام و منصب است، شفا از تمام بیماری است. تمام اینها از الله باید خواست. و اذا مرضت فهو یشفی. وقتی که بیمار شدم او تعالی شفا میدهد. پیامبر ابراهیم میفرماید نه اینکه میروم نزد این قبر و آن قبر و آن امامزاده و این امامزاده که مرا شفا بدهد. اینها هیچ کارند. تمام این قبرها، تمام این امامزاده ها هیچ کارند. الله هست که صاحب تمام این دنیا و این کهکشان و مالک یوم الدین هم هست، صاحب روز قیامت هم هست، یعنی صاحب دنیا و آخرت. اوست که از او خواسته می شود. از الله بخواه. و اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله. وقتی که خواستی از خدا بخواه، کمکی طلبی خواستی از خدا کمک و استعانت بجوی. ما در نماز اینو میگیم آقا، اقلا روزی 17 بار در نماز ما میگیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. یعنی چی؟ خدایا فقط از تو میخواهیم و فقط تو رو میپرستیم، نه غیر تو، و از تو کمک میجوییم، نه غیر تو. از این واضحتر، از این آشکارتر، از این صریحتر بعد از نمازم میریم میگیم که یا امامزاده دستم به دامن تو، بدبختم، کسی ندارم، بیمارم، بچم مریضه، پول ندارم. تو الان نماز میخوندی داشتی میگفتی ایاک نعبد و ایاک نستعین. چی شد که بعد از نماز منقلب شدی 180 درجه؟ شما گفتید که من غیر از تو کسی نمیخوانم، نمیپرستم، استعانت و کمک از کسی غیر از تو نمیجویم. چی شد که اومدی الان نزد قبر، از قبر استعانت میجویی؟ از کسی که نمیشنود، نمیگوید، نمیبیند، نمیداند.
هر کی باشد صاحب این قبر، صاحب این قبر هر کی باشد، هر امامی به تعبیر خودتون، هر امام زاده ای باشد، هیچ کاره است. الله هست که همه کاره است. الله هست که صدا میشنود. الله هست که یعلم خائنة الاعین و ما تخفی الصدور. کوچکترین حرکتی الله میداند. در دل من چه هست الله میداند. ولی اینها که مردن هیچی نمیدانند. پس بنابراین باید از خدا خواست، نه غیر خدا. اون هم یک قبری که نمیشنود و نه توانایی و قدرتی دارد. پس دعا، ادعونی استجب لکم، مرا دعا کنید تا دعایتون را اجابت کنم، مستجاب کنم. ولی نفرمود ادعونی به واسطه مثلا قبر، به وسیله فلان سید، به وسیله فلان شیخ، به وسیله فلان. نه، فرمود ادعونی، فقط منا بخواهید تا اجابت کنم شما را. الیس الله بکاف عبده و یخوفونک بالذین من دونه. آیا خدا برای بندهش کافی نیست که تو را از غیر الله میترسانند؟ خدا بر بنده کافی است. پس الله را بخواهید. چرا در هر برنامه بنده تکرار میکنم آقا توحید الله، توحید الله. شالوده فنداسیون تمام اعمال توحید است. اگر این فنداسیون و این شالوده محکم نباشد، بنای شما، خشت شما، آجر شما از طلای شمش خالص هم باشد، باز میریزه، فرو میریزه، برای اینکه فنداسیون محکم نیست. این داله بر اینه که آقا شما اگر توحید نداشته باشید و شرک در دلتون باشه، شب و روز هم به کله بیستید، سجده کنید، انفاق کنید، روزه، ولی از خواستن بروید قفل امامزاده بگیرید و دستتون به قبر بکشید و برای قبر تعظیم کنید و اون ببوسید و بگویید که من اومدم از این همه راه دور که حاجتم را شما برآورده کنید. یعنی چیزی که از خدا میخواد خواسته میشود، شما از قبر میخواهید. تمام اعمالتون باطل شد آقا، تمام اعمالتون باطل شد به خاطری که شرک به خدای آوردید. بله، احکامی که در روزه به روزه‌دار مترتب می شود، در مسئله بطلان روزه یا چیزی که به روزه لطمه می زند، خدشه وارد می کند. یکیش آمیزش هست، یعنی جماع، همبستر شدن. در روز رمضان روزه را باطل کرده، کفاره سنگینی دارد و قضای آن روز واجب است. اگر در روز رمضان کسی با همسرش آمیزش داشت، روزه هر دو باطل است، کفاره سنگینی بر این مرد هست و استغفار و توبه هم واجب. قضای این روز هم به تبع واجب می شود. کفارهش 2 ماه روزه پی در پی است. برای یک لحظه، برای چند دقیقه شما اومدید بر خود یک چیزی واجب کرده اید که خدا بر شما واجب نکرده است. یا آزاد کردن برده است که نیست. اگر دیگه نتونست و نیافت، 60 فقیر غذا میدهد. برای یک 10-12 دقیقه که با همسرش آمیزش داشته. در روز رمضان دارم میگم. خیلی خوب، در شبش چی؟ قبلا در شب و روزش ممنوع بود، بعدن خداوند تخفیف داد، کما این که در مسئله روزه تخفیف داد. شما در جلسات گذشته یادتونه که پشت صفحه، پشت همین صفحه گفتیم که خداوند میفرماید که کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. بعد سنگین میشه، بعد میفرماید آقا سنگین نترسید، نه 1 سال، ایام معدودات، 29 یا 30 روز فقط. تازه اونم اگر کسی بیمار باشه و نتونه، بعدش روزه بگیره، روزشو بخوره، لازم نیست. تخفیف. خب اینجا هم تخفیف برای افرادی که نمیتونند خود را کنترل کنند. قبلا شب و روز ممنوع بود که زن و شوهر با هم دیگه آمیزش داشته باشند، بعد شب تخفیف داده شد که شما شب میتوانید با همسران خود آمیزش داشته باشید.
احل لکم لیلة الصیام الرفث الی نسائکم. میفرماید که در شب رمضان، در شب روزه بر شما حلال شد که با همسرانتان آمیزش داشته باشید و جماع کنید، زیرا که هن لباس لکم و انتم لباس لهن. شما لباس همدیگر هستید. چگونه لباس بر تن می شود و زن لباس مرد است و مرد لباس زن، یا شوهر لباس همسرش و خانمش هم همچنین. پس بنابراین خداوند فهمید که براتون مشکل و زحمت هست و شما را عفو کرد، بخشید. حالا میتونید با همسران آمیزش داشته باشید و اون چی که بر شما واجب شده تلاش کنید و انجام بدهید. بخورید و بیاشامید تا اینکه سپید دم از سیاهی شب برای شما واضح شود. حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. تا اینکه اون نوار سپید دم فجر از سیاهی شب جدا شود، یعنی طلوع فجر صادق. این معناش اینه. ثم اتم الصیام الی اللیل، یعنی از اون زمان که براتون سپید دم از سیاهی شب واضح شد، یعنی از طلوع فجر صادق تا پایان شب، از خوردن و آشامیدن و آمیزش خودداری کنید. بخورید و بیاشامید تا این که سپید دم طلوع کند. از اون زمان از خوردن و آشامیدن و آمیزش خودداری کنید تا شبش. ثم اتم الصیام الی اللیل، تا شب. و لیل هم مشخصه، زمانی که آفتاب از این طرف غروب کرد و سیاهی شب از این طرف میاد بالا. دقیقاً مثل میزانه، غروب آفتاب و پیدا شدن سیاهی شب. این میره پایین، این میره بالا. این لیل هست. حالا این لیل که شد دیگه افطار بر شما واجب میشه. شما افطار میکنید. تا پایان شب، یعنی طلوع شفق صادق روز بعد، شما میتوانید بخورید و بیاشامید و این چیزی که در روز بر شما حرام بود در شب انجام بدهید. پس بنابراین این معنای شب هست. این یک نوع تخفیف الهی است. باز هم از تخفیفاتی که در مسئله روزه، در مسئله قضا، در مسئله بیماری، در مسئله مسافرت خداوند این تخفیفات را داد. این هم یک نوع تخفیفات الهی است و شامل حال امت محمد صلی الله علیه و سلم شده. بعد می‌فرماید که مسئله اعتکاف هم شما داشته باشید، زیرا که اعتکاف در 20 روز بعد از 20 روز، یعنی در دهه آخر رمضان پیامبر اعتکاف می نشست، یعنی از شب 20 تا حالا 20 تا 30 یا 29. میفرماید که در هنگام اعتکاف دیگه نیایید با همسران آمیزش داشته باشید، در مسجد بنشینید. اعتکاف چیه؟ اعتکاف عبارت از اینه که انسان نیت کند در مسجدی که نماز جماعت در آن خونده می شود بنشیند برای عبادت و بیرون نرود مگر برای عذر. این اعتکافه. حالا 1 روز، 2 روز، 10 روز، بالاخره این اعتکافه. میتونه مثلا برود اگر جنب شد در مسجد غسل کند یا لباسی رو عوض کند یا برای ضرورت. پس بنابراین سنت پیامبر این بود که از 20 رمضان تا پایان رمضان اعتکاف می‌نشستند، حتی خانم‌ها و امهات مؤمنین. و اعتکاف از اینجا مشروعیت پیدا کرده.
بهتر آن است که در رمضان باشد، به دلیل عمل رسول الله صلی الله علیه وسلم و صحابه و سلف این امت. می‌فرماید که تلک حدود الله، این حد و حدود مرزی است که خدا معین کرده، فلا تقربوها، بهش نزدیک نشوید. شما شوخی نیست، یک مسئله‌ای که حلال شد یا حرام شد شما بیایید حلال را حرام کنید و حرام را حلال. حدود خدا را نباید دست بزنید. این آیات پایان بخش آیه روزه هست و احکام رمضان. پس در رمضان اعتکاف می‌نشینند، در رمضان بیشتر دعا می‌کنند، در رمضان بیشتر نماز می‌خوانند، در رمضان بیشتر تلاوت قرآن دارند، در رمضان بیشتر معنویات دارند. معنویات، خوشخلقی، خوشرویی، اخلاق خوب همیشه باید صفت انسان مؤمن باشد، به خصوص در ماه مبارک رمضان. به خصوص در رمضان شما دقت کنید که اخلاق والاتری داشته باشید. نه این که انسان مؤمن در طول سال بد اخلاق است، فقط در رمضان باید که خوش اخلاق باشد. نه، در طول سال انسان خوش اخلاق است، اما در رمضان اخلاقش بیشتر می شود. از صفت رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که زمانی که رمضان می آمد خیلی کریم می شد، خیلی جواد می شد، خیلی بخشنده می شد، مال می بخشید، می داد، چیزی برای خود نمی گذاشت. اخلاقش چند برابر خوب بود. اخلاق رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه خوب بود، به خصوص در ماه مبارک رمضان، چون که این بزرگوار میدانست که این رمضان چه فضیلت‌هایی درش نهفته است. باید که از ایامش، از ساعاتش، از لحظاتش، از شبش، از روزش استفاده کرد. استفاده در چیزهایی که بنده عرض کردم، در انفاق، در نماز، در تلاوت قرآن و در اذکار و تسبیح الهی. این تجربه رو داشته باشیم، خود را عادت بدیم، هر روز مشغول این باشیم. روز سپری میشه، شب هم سپری میشه، اما در چی؟ ما مسئولیم. اگر در مثبت بود اجر و اگر در منفی بود معصیت. متاسفانه حیف است که این ایام ما پشت سر بگذاریم بدون استفاده معنوی. خدا را میخواهم که به من و شما توفیق استفاده از لحظات و ایام و روزهای رمضان به ما و شما عطا فرماید. از اینکه بیننده برنامه روح رمضان از شبکه 2 از کانال 2 تلویزیون شارجه بودید کمال تشکر میکنم. تا دیدار دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.